استاد رفت خونه شما. آره بابا نشته میشون مامان نشته میشون. سلامت خبر چی؟ نه سلامتی. اینه نه ما دیگه باز نکن. اینه دارم 25 35 45 ست کاملش یه خب وسیله داخل او اتاق دارم همش هم میخوام بپوشم مقدارشه چون زیاد نیست. نسوزی کجا بودی مانی؟ باشه نسوزی بودو بیا جلو ما چند نفریم؟ ما 2 نفریم. خب جمع شد. برو پشت بابات هم بیا.
بده برات بچه. اما استاد رفت خونه شما. نه اینا ببر خودشون ببر برو بیا طور نخوری تو آشپز کن. چشم کمکت میکنم خودتونت رفته فعلا تو لیوانه تا بشور باشه اون خوشخوابت هم بشور تا آبم باز کنه. آره اینو بذار اینجا خوشخوابت رو بشور. اینو بذارمش بالا برات. ماما آبا باز کن. بذار اول آستیناتو بکشم بالا. نه خطرناکه که آقا یکی تو یکی مال من یکی مال تو یکی مال خانده. نه لیوانو میشه شستیمشون باید جمعشون کنید. تو اون قاشقت هم بشور. ماما قاشق نمیاد. چرا بیارم؟ برم تو بایدم. نه دیگه عزیزم بده بوده به پایین آقا. ماما ما سنگینه برو برو سنگینه این سنگینه. بیا بپوشمش. دست نزده بکنم ماما.
بیا ماما خوب نه خوبی عزیزم نباتی بینه سلام خوبی خاله سلامتی؟ سلام قربون سلامت چه خبر چی؟ قربون خوبی سلامتی؟ سلام دست نگی قربون دسته قربون ماما نه این نه چه ده اون روزه گوی گاز مارو یا گاز یک کپسول سی تا آوردم الله بی قضا کنم که اذیت نبود یه خورده داشتم اسباب کشی کردم یه خورده وسیله اضاف داشتم گم یه خورده وسیله سید بیارم خیلی ممنون قربون سلامت ممنون تو اختیار داری سلامت قربون را چه خبر چی کنی؟ سلامتی تو پده بچه تو من میرسی هیچ خواد رونه که عزیزم پده من ساق مدرسه شده؟ ها ای بوره خیلی خب خدا را شد واقعا خب من بعض وقت رم مدرسهش ایگاه خیلی بچه خویه پیشرفت کرده به درسش رسی و بچه الهی ده چی کنی خوی خوشی؟ دا جون تکنم ده صابونتون زیتون نکه؟ ها آه میگه پیل ما بده اون پرم پیل نه چی پیل دام یه داجویم حالا ده نونم به دردت خورن یا نه؟ یه خوب وسیله حالا ممنون تو اختیار داری. اینو نه ما دیگه باز نکن اینو نه ایشا باز می‌کنی؟ حالا بعد خود سلشون کن این جامدم نه چند تا مو خیلی داشتم اضافیه هم باز آوردم خود حالا اگر خود سلشون ما دیگه باز نکن ایشا ما اینمشون مو کارتون سیت ماره بیا ما بابا اذیت نکن خبره لیوان وسیله شماره ما خدا آمد هر وقتی یه مشکلی یه چیپ داشتی حتما زنگم بزن صح قربون سلامت بی ده چی کنی خوی خوشی؟ تازو گویی صابون زیتت که؟ ها اگه چرا ما بده اگه اون پت فیچو کن یه چرای تل دارم میترم دارم ده میره بسه یه خالم چرا میخوام ای بومه من خون قم مشکل سی پیشمه هونه نومیسه تا الا دنبال هونه گردم نونم برن کورو خدا بزرگم همه چی درستی بود توکل کنیم و خوش همه چی درستی بود یا قربون سلامت بید و خودتون ترین درستش کنید؟ می تاله خوری ها خوب باشه ای تری خدایی چنده گم تاسی درستش کنم و مزاحمتون یا خوشحالا بیام دیمتون مثلا حتما درست تو بکن خوازم قربونت برم خاله کار نوری بامون ما برم دیگه دست در نکنم قربونت خدا حافظ نه دست نگی بخوره دست نگی قربونت دست در نکنم ممنون تشکر ما ببریم در خودتا رو پوش کنید خدا
مخم خرید ندارم ولی یه نفر اشناسام خیلی کار انجام یه نفر تو معرفی کنم مخم خرید ندارم خیلی کارتون انجام میدم. خواهش می‌کنم. آدرس هم حالا بگید. یه برگشت بله چشم. خوابتون نمته؟ وقت خواب دارم از 9 یا 75 تا دارم 25 35 45 ست کاملش کنم. خانم بذار روی تماس باشه یه راه خب اینو وسیله لقای آمد. از کدوم ها میخوام ماما؟ بذار من برم ببینم از کدوم ها میخوام. چقدر از اونا قربون تو زنده بود شکرم. میگم حاجی یه مقدار وسیله پشتاب لیوان حسه ای بند خدای خود بفروششون خرید داری یا کاری کیان؟ هستن 2-3 تا کارتون 4-5 تا کارتون هست. خب پس آدرس رو بشویدان بیان سمت هواشون داشته ما در خدمتیم زنده باشیم خدا نگهدار. خانم تو با بینیم شو خب الان آدرس به توی دام برنتش خریدی کنید دستتون در خواهش کنم زنده باشیم چی آدرس میشه بفرمایید یه آدرسشه برنتش بگین از طرف نگاه خواهش کنم زنده تشکر ممنون زنده باشیم خدا حافظ باشه ماما خدا باشه خدا برم مزه؟ آقا اینو بردارم که جاله دوسراله بردارم دوسراله نبیش نداری؟ اینا چیه؟ اینا چیه؟ نیست؟ ببند دارم
چی ماما؟ کدوما؟ کدوما؟ درشون آمدی؟ من مامان مامانی رو دست شده خواهی کمک مامان بدی؟ بتا بشین بتا بهت بگم چی بیا تو رو صندلی بشین تو رو صندلی بشین اینو میگیری تو دستت پوستش اینجوری میکنی من نرسید تو گفتم کمک مامان بده نگفتم که بخوره نه درست کنم بدم دخترم بخوره داغه؟ چی داره؟ بنام؟ نمیدونم چی داری دخترم؟ اینو اه شلوار؟ خیلی خوشگله مامان کی برات گرفته؟ مامانی؟ می قربونت بره مامانی جونه اینو خریش مامانی کجا خریش؟ تو بازار تو بازار آره لینا چیکار؟ لینا اون موقع لینا هنوز به دنیا نیومده بود مامانی اومد به دنیا؟ قربونت برم که اومد به دنیا جونه چیه؟ مثلا جونه من که دستام که سیفه صندلی تا بیا صندلی تا بیا خب بیا اون بره از اون بر جامعه حالا تا مواظب باش نسوزی دست نزنی مامان بگو چشم
جانم بیا. هویج آره. هویج هویج نگو نگو مانی اینا چیه؟ اینا چیه؟ خب نمیتونی بیای تقصیر منه. بیا بالا. نشین نشین. نه حالا بش. Mama, Haji. درسته. من گفتم. ماما درسته. مامان تو از کجا میدونی ترشی یعنی چی؟ ماما نمی‌دونم. بیا. ماما بیا. جونم ماما بیا. بیا. جونم من دعوات نمی کنم. من فقط میگم خطرناکه. آره نباید بیای کنار باد. اگه مامان خودش بود میتونی بیای، ولی اینکه همینجوری خودت بیای دستت میسوزه. قربون چشای خوشگلت برم. برو سفره رو پهن کن تا مامانی بیاد. گذاشتمش اونجا رو اوپن. ببین روی چوب اونجا گذاشته. صندلیتو ببر. همون جایی که صندلیتو برو برش دار. ترشیارم بردار ماما بذار رو سفره. باش بگه آخه بلال آخه بلال باش بگه آی کمک چشمده آخه بلال آخه بلال آخه اینجاست گوش برو. بلال آخه بلال اما سوارش بیا اما اپراتور بگو ماما. براتور بیا بله باش. اما بیا بیا ماما. اما براتور بیا باش. میاد ماما تو بخور، اما اپراتور هم میاد. بخور. ماما چیه؟ سیب زمینی درست کرده به دخترم. جونم نشوشی. ماما هم نام ماما چی بعدم برام چشم اینجا بفرمایید. ماما میخوام گفتم بذارش اینجا گفتم بذارش از موقعی که واسه جمعیان همش کثیف و مرتب نیست. کایسی فرمونه گیرم.
که بفرمایید. الله خوبین؟ سلام سلامتی بفرمایید. یه خب وسیله داخل او اتاق دارم. البته کارتونشون گیره. اصلا تا بازشون کنم سرشون کنی؟ مثلا این جاییه ده. همش هم میخوام بپوشم مقدارشه چون زیاد نیست. میخوام بپوشم. مثلا اون روی استکان چینی همه چی هست. حالا اگه خواستی مثلا اینو کلا این سفیده. همشون هم نو. تخت وسیله تو تخت نمیخوام. این های تخت خواهم. فقط وسیله زروب چون خواه اسباب کشی کنم. جان آرم جا داشتم میرم میفروختم. باشه ماشین های نخیر اینو نه واسه بشه کار میره. دستون در نکنه. این وسیله نه واسه کار میره. این وسیله تو رو نشون هم میفروشین نه؟ بعضی هاشون هم های فروشم. اینا همه شیخه هر کوشه داری؟ نه همه شیخ. باشه حالا هر کمشه که خواستین من بگین. اینا کنه اینا همه در میخره. همش در تو خواهم مثلا صاحب میبگیری شب کار خون بیا با چند پوشتی نه خواه مثلا هرچی کار اون خود میوه باشه خوشگاه هرچی در کار بام نیا میکنه. کنه ما خیر همش کنه ما چون به خدا نوین اصلا که بگی استفاده که من نبینی سلفون گیروی نامشون بالا که خراب فقط اونی که سلفون نیستن بهشون استفاده کردم حالا دستون در نکنه باشه تو ما همه شیخ یه نمیخوام بفروشم اگه خوستین باشه مشکل نه دستون در آره نه بیمتون بالاخره صلاحیت چنه باشه دستون موقعتون اینا همش ما میخه فقط چیزایی که نیاز ناره میخوام بفروشم مثلا تو خب تنهایی واسه تی وسیله خب بازم مثلا حالا عادت که حالا او وسیله‌ای که میخوام بفروشم و کارم نیا و اضافه میخوام از حالا بفروشم ما اینا همش خیم هر کوشه مثلا اینا همش کنه ما لازم شده باشه خیم شو باشه این همش خیم حالا یه خورده بیونه ایتمه بیونه حالا یه هم بیونه بسوجه دستون در نکنه این هم بیونه بسوج دست در نکنه تشکر باشه حالا شماره تلفنتون دارم زنگتون زنم باشه بعد استو حالا بالاخره قیمتون هم دوی واسه باشه ممنون حالا بخدا همه داشته به ما باشه، چشم. دوار ما چشم دستون در نکنه ممنون چشم. تشکر خیلی خوش اومدید بهتون همه چینا کامل جمع کنم خب یه دوست روز ده اوسبت گام بیو باشو باشه هر موقع زمدروش چلی باشه چشم دستون در بیان نکنه برش باشه دستون در نکنه کارمن خدا خیلی خوش آمدید خدا زحمت کشید ممنون ماما جونم آی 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 بیا ماما نکن باشه ماما تو باز کردن؟ آره؟ ماما بلا بیا پاش میخوایم بریم خونه هم فرشته قالب رو ببافیم بریم؟ میخوام بوست کنم مامانم گفته به من دست و مماغت نکنی نکن اه؟ خب بخواب ماما بخواب تا بیدار شدی بعد ماما چونه؟ بلی؟ مامان نبودی آقا اومد نگاه وسیله هامون کرد خواست بخرشون لیانا آمد اینجا آره لیانا دوست داری کجا بری مامان؟ جانم باید بگی چی؟ نه؟
بریم کاری؟ باشه. ماله امو احمده ببریم چی؟ وایسا وای تو نخوری دیگه الان میرم بهت این بستنی میخواد کنی ما نخوری تو نخوری نخوری تو ماما بیا ببین تاپ تاپ واسه تاپ تاپش کنم تاپ تاپ دوست نداری؟ بستنی بهش دادی خود بیا اینجا شمشیر کو؟ بازی کن ما انشالله یه خونه خوشگلی خودمون گرفتیم یه تا همین که برای درست حالی با روغان ناشم کلی با هی اوکی قربونت ما انوستر اونجا بجا میکنم دوست دیون میجم شو چه فقط نکو زادیم یعنی هر جای رفتی این کنن اونه بجورم یا اینقدر گرونه که یا مونه چون مناسب نیا همسالشون خون نیسته بعضی هاشون هم خیدران گم و مثلا زن که خوش تنابو مونه نیا مثلا بعضی داره مثلا اونم چی بکنم حتی چه بینه رای دکتر؟ نه دگم تا بس خواهم خوابم یه سیزن سرا میسته تا بزنست لطفاً مثل زنی ده چی کنی خوبی پرقر کنی؟ مردای بکو با کی؟ خون اخشش که تایی رو حال داشتی؟ یه دوش نشد نه بخورم دوشایی مثل بریستان دگم تا نشکش کنی به بیکار نید ده نزدیش ها؟ خواهی بیا چه دست برن تازه شروع شد بیایی چه خواهی نه یک ساعت تا یکی هم بزنم زنزه تا بیام زنزه تا بیام خون چهار ناشم بافم گمتن یه جلال گم کار داری بخار زنی ها کار دیگران هم خوب کنیم آرام نفهمسیم رفتی از سمتمون تو کن نخواهی بره
buraya nasıl? Nasıl istemiyorum ben? یکیش اشتباهه بجا داشتم و چی بینی مثلا اینو بششم با اشتباهه نه؟ تا اینو بکشتر این دستتان اشتباهه برد بشم پس tam bir ilaçla bakıyorum yok eksik de tamam. بخیر inşallah.
از بولی امروز ها. خیلی هم قشنگه. این باله. این باله. میشه از بود دست در نکنه. بشی. قربونت هزار یکم کار دارم. برم من کار رو میکنم. کار نوریت نه برم.